همینه، ظاهرش همینه. نورا فی الاصلاب الشامخه و الارحام المطهره. یعنی شما آبائتون تا حضرت آدم فجور توش نبوده، نطفه حرام درش نبوده، نطفه نور بوده منعقد شده. اون حالی مسئله دیگه است که این 14 معصوم اینا دو خلقت دارن، یه خلقت نوری. ما هم خلقت ظاهریشو میگیم از این نطفه متعفنی که بالا انسان. آره خب قطعا یقینا اشکال نداره. نه اینکه نطفه نیست، اصلا نطفه خارج که میاد نجسه، در داخل که نجس نیست. نه ما میخوام بگیم اصلا این نطفه نه اتفاقا تو روایات داره نطفه، روایت داره همین نطفه است، روایت داره نطفه، اما این نطفه طاهره. و اینکه نطفه نجسه، منی وقتی که خارج میشه نجسه، داخل که نجسه، خون تو داخل بدن نجسه. نه پاک. اون نطفه هم پاکه، از داخل به داخل که اصلا نجس نیست. یعنی فرقش اینه. ذاتش فرق میکنه. معلوم، اون که دلیل داره، روایت متواتر داره که ذات این نطفه فرق میکنه با نطفه دیگران. اما معنای این که نطفه از این نطفه نجس که ما ازش درست میشیم، این تعبیر درست نیست. بشر عادی از نطفه نجس درست نمیشن، چون نطفه خودش طاهره، از داخل به داخل که منتقل بشه و نجس نیست. یا اگه بیرون اومد نجسه، مثل خون میمونه. فرقش اینه که امام از یک نور خلق شدن، ما از نور خلق نشدیم.